در غار باستانی قوریقله هستیم. جالبه بدونید این غار کلی اشیاء ساسانی در داخلش کشف شده و این غار قدمتش برمیگرده به ماقبل ساسانیان، حتی دوره عصر آهن و انسان‌های اولیه. این غار قدمت بسیار بالایی داره، اما متاسفانه به صورت دقیق مورد کاوش قرار نگرفته، چون 500 متر از این مسیر قابل رؤیت هستش و شما میتونید برید بازدید کنید. این غار حدود 3500 متر طول داره، شاید هم بیشتر، که باید مابقی این غار رو با تجهیزات کافی برید، تجهیزات لازم، چون مسیر غیر قابل عبور هستش و بسیار سخت هستش. به 500 متر به بعد خیلی سخت میشه. اشیایی از دوران ساسانی در این غار کشف شده، حتی میتونه از ما قبل ساسانیان هم اشیاء گران قیمت و با ارزشی هم در داخل این غار کشف بشه. اگر مورد کاوشگاه بررسی قرار بگیره، احتمال زیاد اجناس خیلی گرانبهایی هم در داخل این غار مورد کشف و بررسی قرار بگیره. ارادتمند یکایک شما مهران